درود. ممنون که این چند دقیقه رو به خودت هدیه میدی. همین تصمیم ساده که چند لحظه آگاهانه مکث کنی یادآور این زیباییه که تو مهم هستی و همین چند دقیقه کوتاه میتونه تأثیر مثبتی رو باقی روزت بذاره. پس بیا از این زمان استفاده کنیم و به درون بریم. بدنت رو در موقعیتی راحت قرار بده. چه پشت میز کارت نشستی، چه روی مبل یا هر جای دیگه ای که به طور ایمن بتونی چشماتو آروم ببندی. توجهت رو به نفست بده و با نفسهای آهسته و عمیق شروع میکنیم. نفس عمیقی بگیر که شکم و ریه هاتو پر کنه و با ملایمت از بینی یا دهانت بیرون بده. دوباره از بینی نفس بگیر و به آرومی از بینی یا دهنت بیرون بده. این تنفس استرس رو متوقف و سطح ایمنیت رو بالا میبره. آروم و پیوسته همینو ادامه بده. این دفعه که دم گرفتی نفستو یک کمی نگه دار. قلبتو حس کن. با بازدم اجازه بده بدنت شل شه. ماهیچه های کمر و گردنتو رها کن. قدردان بدنت باش که تو رو همراهی میکنه. اجازه تجربه این بود رو برات فراهم کرده. به خودت بگو که اینجا امنه و این چند دقیقه رو کاملا آزاد و امن میتونی تجربه کنی. آهسته نفس بگیر، مکث کن، هوا رو به آرومی بیرون بده. شروع کن بدنت رو حس کنی از پا تا سر. توجه کن ببین کجای بدن تنش یا گرفتگی حس میکنی. دم بگیر، بدون فشار نفست رو روی اون نقطه‌ای که فشار و تنش داره کمی حبس کن. خیلی سبک و ملایم و با بازدم اجازه رهایی بده. آهسته نفس بگیر، مکث کن، هوا رو به آرومی بیرون بده. تو همین حالی که نشستی بی حرکت و یک پارچه بمون. تمام امور حیاتی بدنت مثل تنفس، گردش خون، گوارش به طور خودکار دارن انجام میشن. تنها ناظر این یک پارچگی باش. بدن تو برای زنده موندن به تو هیچ نیازی نداره. تو برای تجربه زندگی اینجا هستی. این سکون و یک پارچگی رو مشاهده کن. ممکنه ذهنت شروع به فکر کردن و پرسه زدن کنه که کاملا طبیعیه. ذهن کارش اینه، فکر، مرور، برنامه ریزی کردن. هر موقع احساس کردی با فکری همراه یا درگیر شدی میتونی از نفست به عنوان لنگری برای آوردن توجهت به این لحظه و این مکان دوباره استفاده کنی. هر وقت با فکری همراه شدی
بدون احساس ناتوانی و خشم خیلی آروم بدنت رو به صورت یکپارچه حس کن. بدون واکنش و حرکت اضافی نفس بگیر. بدنت رو اینجا و در این لحظه مشاهده کن. تو لنگری داری که تو رو به اینجا و این لحظه وصل میکنه. به نرمی نفس بگیر و توجهت رو به بدنت برگردون. مشاهده فکر هم مثل مشاهده بدن یکپارچه کار شدنی و عملی هست. همونطوری که بدن ابزار تجربه فیزیکی هست، ذهن هم ابزار پردازش بدنه. ذهن محل تولید افکاره، فکرهایی که بدون دخالت تو پدیدار و پنهان میشن. اما اون فکرها تو نیستی. تو برای تجربه زندگی اینجا هستی. آهسته نفس بگیر، مکث کن و هوا رو به آرومی و آهستگی بیرون بده و شاهد تغییر و گذر افکار باش. اگه احساس کردی بازم داری با فکری همراه میشی، هیچ اشکالی نداره. دوباره با یک نفس یکپارچگی ذهن و بدنتو مشاهده کن و به این لحظه و اینجا برگرد. آهسته نفس بگیر، مکث کن، هوا رو به آرومی و آهستگی بیرون بده. چند دقیقه رو با هم مدیتیشن حضور انجام دادیم. دست و پاتو به آرومی حرکت بده. حواستو به اطرافت بیار. چشمات رو به آرومی باز کن. این هدیه ارزشمند رو به نفر اول زندگیت هدیه دادی. هر موقع خواستی میتونی این هدیه رو دوباره تکرار کنی برای خودت.